راجر برای بار سوم گفت under the sink و من برای بار سوم یه چیز دیگه رو از روی سینک برداشتم و گفتم this. این بار دو دستش رو محکم گذاشت روی سینک و گفت this is the sink. this is the sink. بعد پایین رو نشون داد و گفت under the sink و من گفتم اوکی و ساکت ایستادم. اون روز فقط 3 کلمه ساده انگلیسی رو نفهمیده بودم، اما اتفاقی که همون چند دقیقه درون من افتاد خیلی بزرگتر از نفهمیدن 3 تا کلمه بود. وقتی اومدم آمریکا فکر میکردم مشکل اصلی من اینه که انگلیسیم ضعیفه. فکر میکردم باید لغت بیشتر یاد بگیرم، گرامر بهتر بدونم، گوشم به لهجه بیشتر آشنا بشه و کم کم همه چیز درست میشه. اما خیلی زود فهمیدم قضیه خیلی پیچیده‌تر از این حرف هست. من 25 سال معلم بودم. حرف زدن شغل من بود. گاهی 6 ساعت، 7 ساعت، 8 ساعت در روز فقط حرف میزدم. توضیح میدادم، بحث میکردم، مشاوره میدادم. آدما برای دانشی که داشتم و برای حرف زدنم به من اعتماد میکردن. بعداً وارد کشوری شده بودم که همون آدم با همون تجربه، با همون سواد و با همون ذهن گاهی برای گفتن یه جمله ساده در حد یه بچه بود و این خیلی درد داشت. دانشت سر جاش بود، فکرت سر جاش بود، نظرت سر جاش بود، اما ابزاری که باید باهاش خودت رو به آدما نشون بدی دیگه همراهت نبود. یه روز تصمیم گرفته بودیم کل خونه رو حسابی تمیز کنیم. هال، نشیمن، کتابخونه، همه جا رو. من توی آشپزخونه بودم. راجر ازم خواست چند تا از اون دستمالایی رو که برای تمیزکاری استفاده می‌کردیم براش بیارم. فکر کنم گفت مایکروفایبر کلوتس، یه همچین چیزی. من اصلا نمیدونستم مایکروفایبر یعنی چی. بعد گفت there are under the sinks و من نمیدونم چرا و اون لحظه چرا فکر کردم under the sink یعنی یه چیزی روی سینک و من باید بهش بدم. شروع کردم هر چی روی سینک بود و بهش نشون دادم. مایع ظرفشویی، اسکاچ، هر چیزی و هی میگفتم this، اونم میگفت no under the sink. بعد یه چیز دیگر رو نشون میدادم و باز میگفتم this و بازم میگفت under the sink تا بالاخره بلند شد از سر جاش، اومد کنارم، دو دستش رو محکم گذاشت روی سینک و گفت this is the sink. بعد پایین رو نشون داد و گفت under the sink. در کابینت رو باز کرد و دستمالا اونجا بودن. الان که تعریفش میکنم خنده داره. بعدن هم تبدیل شد به جوکی بین ما. هنوزم گاهی به هم دیگه میگیم under the sink و میخندیم، ولی اون لحظه من اصلا نمیخندیدم. خیلی خجالت کشیدم، خیلی کوچیک شدم. فکر کردم چطور ممکنه من حتی این جمله ساده رو هم نفهمم. وقتی زبان ضعیفه یه اتفاق دیگه هم میفته. کم کم شروع میکنی خودت رو کنار کشیدن، چون هر برخورد با آدما ممکنه تبدیل بشه به یه لحظه خجالت آور. ممکنه طرف چیزی بگه و تو نفهمی، ممکنه شوخی کنه و تو جدی جواب بدی، ممکنه دستت بندازه و تو لبخند بزنی چون اصلا نفهمیدی باید ناراحت بشی، یا ممکنه جمله‌ای رو تایید کنی که واقعا جواب بهش نباشه. و بدترین قسمت اینه که بعد از چند بار دیگه خودت سعی میکنی کمتر وارد گفتگو بشی، کمتر سوال کنی، کمتر تلفن جواب بدی، کمتر با آدما روبرو بشی. حتی انتخاب شغلم، وقتی من اولین شغلم رو میخواستم انتخاب کنم تا حدودی با همین ترسا انتخابش کردم. وقتی برای والمارت رفتم میتونستم سمت کاری برم که ارتباط بیشتری با مشتری داشته باشه، ولی آنلاین شاپینگ رو انتخاب کردم چون میدونستم بیشتر با گوشی و سفارش سر و کار داره. میرم جنسا رو جمع میکنم میارم، لازمم نیست مدام با مشتری حرف بزنم. اون موقع برای من این یه امتیاز خیلی بزرگ بود. من داشتم شغلمو فقط بر اساس علاقه یا توانایی انجام اون انتخاب نمی کردم، داشتم بر اساس میزان حرف زدنم انتخاب می کردم. یادم سالها قبل توی پاریس، قبل از آمریکا هم یه بار همین درد رو تجربه کرده بودم. رفته بودم یه فروشگاه بزرگ برای خرید، فروشنده ازم میپرسید کش و کارت و من اصلا نمیفهمیدم منظورش چیه، چون از قبل توی ذهنم این بود که برای
تکس ریفاند باید پاسپورتم رو نشون بدم. فکر کردم داره کارت شناسایی ازم کارت شناسایی میخواد. شروع کردم کارتایی رو که داشتم نشونش دادم، پاسپورت، کارتا، حتی کیفمو باز کردم، هر چی توی کیفم بود و بهش نشون دادم، گفتم خودت بردار. اون زن با همکارش داشت حرف میزد و یه جاهایش داشت میخندیدن و منتظر بودن که من کارتمو بهشون بدم. من امروز نمیدونم واقعا خندهشون اصلا به من مربوط بود یا نه، شاید هم هیچ ربطی نداشت، اما اون لحظه من مطمئن بودم دارن به من میخندن و دارن منو مسخره میکنن. از فروشگاه که اومدم بیرون توی خیابون راه میرفتم و گریه میکردم. دقیقا یادمه توی شانزلیزه راه میرفتم و به خودم میگفتم برو زبان یاد بگیر، برو زبان یاد بگیر که دوباره اینجوری خجالت نکشی. من به آمریکا هم این حس خیلی باهام بود، اما دونا یه جور دیگه‌ای به موضوع نگاه میکرد. به من میگفت تو چرا از انگلیسیت خجالت میکشی؟ تو یه زبان کامل بلدی، الان داری زبان دوم یاد میگیری. اگه کسی به خاطر انگلیسیت باعث شد که احساس بدی پیدا کنی، فقط ازش بپرس Do you speak Persian؟ یا حتی ازش بپرس Do you speak another language؟ این حرفش خیلی ساده بود ولی کم کم نگاه منو عوض کرد. نه یه شبه، نه با یه جمله، ولی کم کم. دونا فقط حرف نمیزد، کمک هم میکرد. شبا گاهی یه کتاب داستان می آوردیم، میشستیم و با هم دیگه میخوندیمش، گاهی یه ساعت، گاهی بیشتر. هر جا کلمه ای رو نمیفهمیدم وای میسادیم، معنیش رو پیدا میکردیم، دربارش حرف میزدیم، بعد ادامه میدادیم. شب بعد دوباره از همونجا شروع میکردیم. برای من این یه کلاس زبان نبود، واقعا یه زندگی بود. یه بار یه پسر جوان اروپایی مهمون دونا و راجر شد، داشت با پای پیاده سفر میکرد و یکی دو شب اونجا موند. من توی باغ داشتم کار میکردم، اومد کنارم و شروع کرد کمکم کردن. ما شروع کردیم به حرف زدن، خیلی حرف زدیم، از سفرش، از زندگی، از چیزایی که دیده بود. بعد دونا با تعجب از من پرسید سوری Do you understand him؟ منم گفتم yes، و واقعا میفهمیدمش. انگلیسی برای اون هم زبان اولش نبود، اونم ساده حرف میزد، منم ساده حرف میزدم. نه اون دنبال جمله‌های پیچیده بود نه من. و برای اولین بار فهمیدم شاید برای ارتباط برقرار کردن لازم نیست زبانت کامل باشه، گاهی فقط لازم دو نفر واقعا بخوان همدیگر رو بفهمن. یه چیز دیگر رو خیلی دیر فهمیدم که زبان فقط لغت نیست. حتی اگه معنی تک تک کلمه ها رو هم بدونی، بازم ممکنه منظور جمله رو نفهمی. ممکنه ندونی طرف شوخی کرده یا جدیه، طعنه زده یا فقط شوخی داره میکنه، باید بخندی یا ناراحت بشی، جواب میخواد یا فقط داره از کنارت رد میشه. اینجا آدم ها دائما میگن How are you doing؟ How is it going؟ Good night، have a good day، have a good one، excuse me، sorry. گاهی کسی در حال رد شدن میگه how are you doing و اصلا منتظر نیست که بشینه و شرح حال واقعی زندگی تو رو بشنوه. اینا فقط معنی لغت نیستن، بخشی از فرهنگه. فقط انگلیسی رو یاد نمیگرفتم، داشتم قواعد نانوشته یه جامعه جدید رو هم یاد میگرفتم. یادمه یه روز دونا بهم گفت میتونی ساعت مشخصی بری استخر و فکر کنم اون ساعت رایگان بود. من فکر کردم خودشم میاد. منو رسون جلوی استخر رو رفت. من موندم یه جای کاملا جدید، نمیدونستم کجا باید برم، چی باید بگم، چطور باید وارد بشم و اصلا چه قانونی داره. اولین بارم بود که وارد استخر مختلط می شدم. خیلی استرس داشتم، واقعا میتونستم برگردم ولی نمیخواستم کم بیارم. رفتم داخل، هر جوری بود سوال کردم، راهش رو پیدا کردم، لباس عوض کردم، رفتم شنا. تقریبا همه با کسی اومده بودن، دوست، همسر، خانواده، با هم حرف میزدن، بازی میکردن، میخندیدن و من تنها بودم. توی شهر کوچیک آدم غریبه خیلی راحت دیده میشه و اون روز غریبه ترین آدم اونجا احتمالاً من بودم. ولی موندم، شنا کردم، نگاه کردم و برگشتم. شاید برای خیلی ها فقط رفتن به استخر بود، اما برای من یه قدم بیرون اومدن از مخفیگاه هم بود.
یه بار دیگه هم توی درایو ترو بودیم، همون مغازه هایی که با ماشین میری و منو جلوته و از روی و توی ماشین منو رو انتخاب میکنی، بعد جلوتر بهت تحویل میدن. منوی بزرگی جلوم بود، پر از اسمایی که نمیشناختم، نمیدونستم چی داخلشونه، چی شیرینه، چی تلخه، چی سرده، چی گرمه. از طرف دونا راجر میخواستن منو مهمون کنن، منم مدام قیمت رو نگاه میکردم که گرون سفارش ندم. همه منتظر بودن من انتخاب کنم. من از بین اون همه چیز فقط یه چیز رو با اطمینان میشناختم، اونم چای بود و گفتم تی. فکر کنم با تعجب نگاهم کردن. تی؟ آره، چون چای رو میشناختم و اون روز همین برای من کافی بود. بعدتر یه دوچرخه توی انبار بود، درستش کردم، سرویسش کردم و باهاش زدم بیرون. رفتم توی شهر، کتابخونه، موزه، شروع کردم به گشتن. من هنوز همون آدم بودم، انگلیسیم یک شبه خوب نشده بود، فقط کم کم داشتم یاد میگرفتم که برای وارد شدن به دنیا لازم نیست اول همه چیز رو بلد باشم. بعدتر وقتی اومدم اوکلاهاما و جیمز وارد زندگی من شد، زندگی کردن و وقت گذراندن با کسی که زبان مادریش انگلیسیه یه بخش دیگه از مشکل زبان رو به من نشون داد. گاهی جیمز درباره موضوع مهمی با هم حرف میزد و من فقط سرمو تکون میدادم. اون فکر میکرد من دارم نادیدش میگیرم یا حواسم به حرفش نیست. گاهی حتی میپرسید Are you really listening to me؟ یا این بود. گاهی نه به خاطر اینکه حرفش برام مهم نبود، نه به خاطر اینکه نمیخواستم گوش کنم. مغزم دیگه توان پردازش نداشت. ساعتها کار شدید ترجمه کردن، حدس زدن، جواب ساختن مغزم داغ میکرد. دیگه نمیتونستم یه گفتگوی جدی دیگه رو هم پردازش کنم. بعدها براش اینو توضیح دادم و الان وقتی میبینه نمیفهمم یا وقتی بهش میگم متوجه نشدم، سعی میکنه آهسته تر حرف بزنه، ساده تر توضیح بده و به من فرصت بده که بفهمم. 3 سال گذشته و هنوز هم این مشکل کاملا از بین نرفته. هنوز گاهی تلفنایی هست که دلم نمیخواد جواب بدم. هنوز شوخی هایی هست که دیر میفهممشون. هنوز جمله هایی هست که معنی کلمه هاش رو میدونم ولی منظور پشتش رو نه. هنوز گاهی بعد از یک روز شلوغ ذهنم دیگه کشش انگلیسی نداره. من بعد از 3 سال پرفکت نشدم. فرق من با اون روزها این نیست که دیگه اشتباه نمی کنم. فرقش اینه که دیگه خودم رو قایم نمی کنم. وقتی نمیفهمم سعی نمی کنم قیافه آدمی رو بگیرم که فهمیده. سرم رو هم دیگه الکی تکون نمیدم. اگه لازم باشه میگم I am sorry. English isn't my first language. I didn't understand what you means. Could you explain it again? کامل نیست ولی حداقل دیگه برای پنهان کردن اشتباهام خودم رو پنهون نمی کنم. فکر میکنم اگه امروز میتونستم برگردم سوری که بعد از ماجرای Under the Sink ساکت و خجالت زده ایستاده بود، چی بهش میگفتم؟ بهش نمیگفتم نگران نباش همه چیز زود درست میشه، چون زود درست نشد. بهش میگفتم اینم بخشی از راهه. تو 25 سال خودت رو با یه زبان ساختی، با اون زبان درس دادی، فکر کردی، بحث کردی، خودت رو تعریف کردی. حالا وارد جایی شدی که باید یاد بگیری با یه زبان دیگه دوباره خودت رو بسازی و ساختن دوباره گاهی اول به شکستن احتیاج داره. من امروز هنوز در حال یاد گرفتنم، نه فقط زبان انگلیسی، بلکه اینکه چطور با ناقص بودن کنار بیام. چطور سوال کنم، چطور بگم نفهمیدم، چطور اجازه ندم خجالت منو از آدما دور کنه. چون وقتی از ترس نفهمیدن آدما رو ایگنور میکنی کمتر حرف میزنی. وقتی کمتر حرف میزنی کلمه ها هم کم کم دیرتر به ذهنت میان و بعد چون حرف زدن سخت‌تر میشه باز بیشتر عقب میکشی. من مدتی داخل همین دایره بودم و شاید بزرگترین تغییری که در این 3 سال کردم این نبود که لغات بیشتری یاد گرفتم، این بود که کم کم از اون دایره اومدم بیرون. و راستی در این چند سال هزاران کلمه انگلیسی یاد گرفتم، خیلی هاشون هم دوباره فراموش کردم، ولی یه عبارت هست که مطمئنم تا آخر عمر یادم میمونه. Under the Sink.
و اگه امروز چیزی رو بذارید زیر سینک، مطمئن باشید من پیداش میکنم. و اما یه سوال از شما دارم. اگه شما هم مهاجرت کردید یا زبان دوم یاد گرفتین، کدوم لحظه خجالت آور، خنده‌دار یا سخت زبانی هنوز یادتون مونده؟ و آیا شما هم یه زمانی از ترس اشتباه کردن خودتون رو از آدما کنار میکشیدین؟ جواب واقعیتون رو برام بنویسید. دوست دارم داستان شما رو هم بخونم.